خیلی از کارهایی که اغلب اونها رو ما به تعویق میندازیم اونقدرها هم انجام دادنشون سخت نیست. ما توانایی و استعداد کافی برای انجام دادن اونها رو داریم، اما به دلایلی هر بار شروع نمی‌کنیم. با قانون 2 دقیقه شما میتونید بر تنبلی و به تعویق انداختن کارها غلبه کنید. قانون 2 دقیقه دارای 2 بخشه. بخش اول اینه که اگر کاری که میخواید انجام بدید کمتر از 2 دقیقه طول میکشه، همین حالا بلند بشید و اون کار رو انجام بدید. اینها کارهای ساده و پیش پا افتاده هستن که میتونیم اونها رو در کمتر از 2 دقیقه انجام بدیم. مثل چی؟ مثل مرتب کردن تخت، جمع کردن لباسهایی که روی کاناپه افتاده، شستن ظرفا بعد از خوردن غذا و یا چیزهایی مثل اینها. همین کارهای خردریزه توی زندگیمون خودش زمان زیادی از ما میگیره و اگر ما شروع کنیم و کم کم اینها رو انجام بدیم و به سمت جلو ببریم اینها رو، ما به سمت بازدهی بیشتر در زندگیمون حرکت میکنیم. اگر بشینید و با خودتون فکر کنید، میتونید یک لیست بلند بالا از کارهای این چنینی که توی کمتر از 2 دقیقه انجام میشن برای خودتون بنویسید. پس من پیشنهاد میدم که شروع کنید و بشینید و اونها رو بنویسید. برای هر کدوم میتونید یک سرنخ در نظر بگیرید. مثلا صبح‌ها که از دستشویی برمیگردید، بدون توجه به اینکه چه کاری برای انجام دادن دارید، اولین کاری که انجام بدید این باشه که تختتون رو مرتب کنید. یا بعد از خوردن غذا بدون توجه به اینکه چه کاری باید انجام بدید یا چه کاری میتونید انجام بدید، اولین کاری که انجام میدید این باشه که ظرف‌ها رو بشورید. اینجوری شما کم کم نظم رو وارد زندگیتون میکنید و میتونید به یک روتین برای خودتون دست پیدا کنید. قسمت دوم قانون 2 دقیقه اما نیاز به درگیری بیشتری داره. پس یادتون باشه که شما باید آهسته و پیوسته حرکت کنید. قسمت اول به شما کمک میکنه که وظایف کوچیکی که روی هم تلمبار شده رو کم کم انجام بدید و به یک نظم مشخص توی زندگیتون دست پیدا کنید. قسمت دوم اما کمک میکنه بهتون تا عادت جدیدی رو توی زندگیتون ایجاد کنید. اما قانون 2 دقیقه برای ایجاد عادات توی زندگی چطور کار میکنه؟ اصلی توی فیزیک ما داریم که مدت هاست کشف شده. نیوتن کشف کرده که اشیاء تمایل به حفظ وضعیت موجود دارن. یعنی اگر که ساکن هستن دوست دارن ساکن بمونن و اگر در حرکت هستن دوست دارن که در حرکت بمونن. این قانون برای ما انسان ها هم صادقه. یعنی ما دوست داریم وضعیت موجودمون رو حفظ کنیم و شروع یک کار جدید برای ما سخته. اما این قانون ساده به شما کمک میکنه تا با این مشکل غلبه کنید. مثلا بعضیا هستن شبا دیر میخوابن و صبحها دیر بلند میشن. این به خاطر اینه که اونها دوست دارن شبها وضعیت بیداری خودشون رو حفظ کنن و صبحها وضعیت خواب بودن خودشون رو حفظ کنن. اما یادتون باشه یک جمله کلیدی وجود داره. اگر شما کاری رو شروع کنید حتما تمامش میکنید. فقط باید 2 دقیقه خودتون رو مشغول اون کار بکنید. اتفاقی که بعدش میفته اینه که شما تا اون کار رو انجام ندید دست از اون کار بر نمیدارید. یا علیمه.